دیگران رفتند و ما هم می رویم، از برای چند روزی ما بس است. ای دلدمی بیدار شو، مستی مکن هوشیار شو. با اهل ایمان یار شو، رفتند و ما هم می رویم. با دل بگفتم در سحر، ای از قیامت بیخبر. برخیز در عالم نگر، رفتند و ما هم می رویم. برخیز در وقت نماز، روی کن به درگاه نیاز. عذر گناهانت بساز، رفتند و ما هم می رویم. چندین جوان نازنین خفتند در زیر زمین. باور نداری را ببین، رفتند و ما هم می رویم. ای انسان، هیچگاه خودت را از کسی بالا مدان، زیرا علفی که زیر پا می کنی فردا بالای قبر تو می سبزد. اگر زمانی در دلت نسبت به کسی احساس عصبانیت و نفرت کردی و خاصی قصاص بگیری، یکی از بهترین راه‌های انتقام این است که تلاش کن تا مثل او نباشی. اگر برای پدر و مادرت وقت جدا نکنی، روزی می شود وقت پدر و مادرت را از تو جدا می کند. راستیت را به دو نفر بگو، خود و خدا. در تنگی ها با دو چیز تکیه کن، صبر و نماز. در دنیا دو کس را احتیاط کن، پدر و مادر. از دو چیز مترس که در دست خداست، رزق و مرگ. الله تبارک و تعالی همه ما و شما را به نیت‌های دینی و دنیوی برسانه و هر یک ما و شما را، پدر و مادر هر یک ما و شما را، اهل و خانواده همه ما و شما را در حفظ و امانت خود نگه بدارد. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. گفتند شما تاجیکان زود باور هستید. در اول قهرم کرد و بعداً فکر کردم که در حقیقت باید پیش بعداً راه ها را گرفت. درود خدا بر شما، سلام علیکم. خدا شما و نزدیکان شما را در پناهش نگاه دارد. در شبکه اجتماعی وقتای اخیر میبینیم خیلی کارهای هست که میگن که فلان کار فلانی صاحبی فلان سوم شد، شما هم کنید این وای، یعنی واسطه‌ای جلب کردن. بعداً اخبارها را میبرن پورچه، یا که از بعداً ستاره ها استفاده می‌کنند، یا که از بعداً شرکت های با نفوذ مشهور آنها را ویدیوها را بریده میگذارند و فلان، یعنی که هر راهش هست که شما را جلب میکنند. کوتاه کرده گویم شما را همین طور میکنند که پهلو گردید صاحب پول میشوید، هم تکنید صاحب پول میشوید، این کنید صاحب پول میشوید. دوستانی عزیز، زود باور نشوید. به نهایت نفران فریب خوردن و دیگر در همین نفرایی که در شبکه اجتماعی هستند. هیچ کس به آسانی برادروار میگم به شما، هیچ کس به آسانی همین طرف برای شما پول نمیده. هیچ کس همین طرف پول به دست آوردنش هم نیست و خیر. فقط یک راه دارد، اگر دقیق‌تر فهمانم کن از دیوان میبردارید، از روی کورپچه میروید، کار میکنید، مهنت میکنید، در همین سمت صاحب پول میشوید و حتی به قدر پول بعد میرسید. از این سبب زود باور نشوید در هر چیزایی که در شبکه اجتماعی است. این کنی وای میشوی، وای کنی وای میشوی، آلوفته نشوید. بعداً صدهای شکایت ها است تو این و آن است. پروردگار بهترین نعمت برای شما داده است عقل است. عزیزانم، عقل را کار فرمایید، با عقل بشوید. چندین سال هاست که ما را از تمام چیز محروم کردن، بی سواد کردن، اما اگر کمک این عقل را استفاده برید، ما به نهایت کارهای بزرگ را انجام داده میتوانیم. این یک. دومش این که در شبکه اجتماعی میبینیم هر روز مرده ها رو میبیرن. از کجا؟ از جنگ همون اوکراین و روسیه. برادر عزیز، از شما احترامانه خواهش میکنیم، ما طاقت آب چشم مادران شما، فرزندان شما را نداریم که اینجا میویان خیلی زیاد هستند. از این سبب از بعضن چیزها خودداری کنید، نروید هر بهانه جوید. بگذار شما را خواهید گویند، شما خواهید نیستید. بگذار هر چی که میگویند. تنها دنیویش رو من به شما گفته ایستادم، میتوانید دینیش رو از یگان دامولای دیگر بپرسید. از این چیز خودداری کنید، نروید هر سمت. این جنگ شما نیست است.
نمیخواهیم که اشک چشمای مادرای شما را بینیم خیلی زیاد هستند. از این سبب التماس اگر ما را میبینید خودداری کنید از این چیزها. خدا ما و شما را در پناهش نگاه دارد. و باز چی گفتنی بدم؟ خیلی زیاد بود چیزایی که در شبکه اجتماعی، باز برخواهیم گشت. ما هدایت کند. زندگی آمد برای بندگی، زندگی بی بندگی شرمندگی. سرتان سجده بمانید، سبحان ربی الاعلی گویید. همه پیغمبرها خصوصا پیغمبر صلی الله علیه و سلم جگرشان خوش شدگی. یک آیت های کریمه یک گوش کنید، بسیار تاثیر میکند. عرق نخور، زنا نکن، غیبت نکن، زنت به تقوا کن، به حیا کن، دخترت نبیرهات از آداب و اخلاق نمانده است. یک دیگر فهمی نمانده است، الفت و محبت نمانده است. مردن را یاد آر و گریه بسیار کن، میروی آخر بگورد توشه تیار کن. یا عادی ترین چیز استاد میگفت که ببینید بهترین سوره است سوره الحمدلله رب العالمین. میگه خدا چقدر صفات خدا را خوب یاد کرد. خدا تو بزرگ هستی، خدا تو مهربان هستی، با جز تو دیگر تکیهگاه نداریم، این و آن. چقدر اگر میگفت فرزندت رو حوصله کن، آموزانش، و هر باری که در دوام عمرش او عبادت میکند یا نماز میخونه یا زمزمه میکند، فایدهش همچون صورت حساب برای تو آمدن میگیرد. یعنی بگذار شما از عالم رفته، در قبر هستید، اما نامه اعمال شما باز است. باز همون پرچهش خانه کنی، خوابت کنی. اگر فرزندتون رو برعکسش کنید، پس این نامه هر بار زمزمه میکند و شما زم میشود همچه صورت حساب. اگر با خدا کند که این پسرش رو آموزاند و وای پسرش همین طریق رفتن میگیرد، صورت حساب شما باز است. شما یک فان میکشید دیگر رفتن میگیرد. در هر کار اینها یک مثال کوچک بودن، در هر کار خوبه که فایدهش به مردم میرسد. استاد بسیار گپ خوب زد و هنوز بعد از همین شنیدن این فکرانی من کمی تغییر یافت. وقتی ما استادها گفتگو میزنیم از هر کس که میشنویم، همین سخن رو من از پردیل شنیدم، از محمد صالح پردیل که همه احترامش میکنیم. گفت اگر هر نفری که برای مردم کار میکند، برای عامه کار میکند، برای تغییر دادن زندگیشون، برای عموما یعنی برای خود نه، پس گفت او افضلتر است، والاتر است از کی؟ از نفری که و شب و روز عبادت میکند، چیکار میکند؟ روزه میگیرد. یعنی گفت چرا اینها رو برای خودش میکند. ما عبادت میکنیم برای خودمون، برای نجات خودمون، روزه میگیریم، هر کاری میکنیم، اما برای دیگران این کلا دیگر است که اینقدر